گر وجودم را بکاوم من در این خاموشی و تکرار، گر گشایم سر کتاب سرنوشت و لحظه دیدار، گر شمارم 100,000 ذکر بی ایمان، گر فروزم شمع‌هایی از سر اجبار، گر بگویم عشق هست و شادمانی‌های بس بسیار، گر زنم بر تخت جان مهر تو را با سعی و با پیکار، گر ببندم چشم بر نامردمان ظالم و نادان، گر نهم سر بر بیابان‌های سرد و سخت و ناهموار، در نهایت بایدم چون سیرک بازی بر طناب زندگی رقصید، یا که بر اندوه‌ها و ناامیدی‌ها به سان طنز پردازی قوی خندید، یا که چون دیوانه‌ای از عاقلان ترسید. بهتر است از دست‌های خود پلی سازیم تا که شاید عشق را راهی شود از بهر یک دیدار، یا که از آنی که بیتابانه در ما میزند فریاد شعله سازیم و زنیم آتش به دامان سیاهی ها. گرچه در زیباترین حالت فقط یک خاطره در ذهن تاریخی میتوان رنگین ترین باشد. بهتر است از دستهای خود پلی سازیم تا که شاید عشق را راهی شود از بهر یک